سلام علیکم دوستان گرامی، امالله احمدزی با کود لغو در خدمت شماست. دوستا یک سیریس نو است. باز هم دوستایی که میخواید که کود لغو را باز کند سابسکریپشن چینل ما را زیاد نبرید. پس همت از دست نتین، بیایی که آغاز کنیم. Pour aller tout droit, je me place sur la voie de gauche, réponse A, sur la voie du milieu, réponse B, sur la voie de droite, réponse C. سوال دوستا شده که به خاطر مستقیم رفتن کدام مسیر بگیرم، چپ، بین و یا راست؟ دوستا ما بهترش امو است که از قانون راست بر چپ، از قاعده راست بر چپ استفاده کنیم. پس به ما و شما بهترش کدام میشه؟ سی. sur la voie de gauche نه خیر، sur la voie de milieu نه خیر، sur la voie de droite بله. Je klaxonne, réponse A. Ou je freine, réponse B. دوستا خانم در مقابل موتر از سرک عبور میکنه. پس حالا میگه چی کنیم؟ هارن کنیم و یا بریک بگیریم؟ پس دوستا باید احترام بگذاریم و بریک کنیم. اگه وطن ما شما باشه میگه دیگه هارن کو که خوب صحیح یا دل ما بکفه یا دل زود. ببینیم جواب صحیح است یا خیر. L'acuité visuelle minimale en vision de loin pour conduire est de 2 dixièmes, réponse A. De 5 dixièmes, réponse B. De 10 dixièmes, réponse C. کم از کم تیزی چشم برای دید دور به خاطر موتروانی چقدر است؟ A 2 برده، B 5 برده، C 10 برده. به خاطر دریوری تیزی دید چشم باید چند باشه؟ 5 برده باشه. دوستا همیشه باید داشته باشین معلومات اضافی کلش به دست راست دادگیسته. کسی که میخواد بخونه میتونه که اینجا بخونش. Sur la file de gauche et suivre Thoiry-sur-Loire, Carquefou-Centre, Nord-sur-Aisne. Lorsque j'aborde un péage, je désactive le régulateur de vitesse. Réponse A. Je désactive le limiteur de vitesse. Réponse B. Je choisis ma voie en fonction de mon mode de paiement. Réponse C. Je suis sûr de ne pas rencontrer de piétons. Réponse D. زمانی که میگم من در پیاژ میرسم چی کارها را باید کنیم؟ A. Je désactive le régulateur de vitesse. باید رگولاتور ویتس را خاموش کنیم. بله. B. Je désactive le limiteur de vitesse. ما باید لیمیتر ویتس را خاموش کنم. دوستا رگولاتور د ویتس و لیمیتر د ویتس چی هستک؟ رگولاتور ویتس در ویدیوی قبلی براتون تشریح دادم. در ای براتون لیمیتر ویتس براتون میگم ای از یکی آپشن های موتر هستک. زمانی که شما ای را فعال کنید و هرگاه که سرعتتون از این لیمیت بالا میره موتر براتون یک الارم میزنه و یا یک صدا میده که سرعتتون بالا رفته. خب سی. Je choisis ma voie en fonction de mode de paiement. ما رای را انتخاب میکنم که به مو طریقه پول پرداخت میکنم. بله. D. Je suis sûr de ne pas rencontrer piéton. پس جواب A و C ما درست است. Je serre à droite de ma voie. Réponse A. Je ralentis. Réponse B. Je maintiens la vitesse. Réponse C. Je klaxonne. Réponse D. دوستا سوالی است که میگه شما میبینید موتر از پشت سر میخواد که از ما سبقت کنه و اینجا ساحه دید محدود است چون یا پل است یا تپه است هر چیزی که است. در این حالت سبقت کردن خطرناک میباشه. ولی باز هم این شخص میخواد که از ما سبقت کنه. دیگه حالا ما شما باید چی کنیم؟ یک کمی به طرف راست سرک خود کش میکنیم. بله. B. Je ralentis یکم سرعت خود کم میکنیم. C. Je maintiens le vitesse. پس سرعت که کم کردی دیگه باز چرا خواهیم سرعت خود نگه میداری؟ C درست نیست. D. Je klaxon و یا تو هارن میکنی.
هارندم فایده نداره، پس اول خو ای باید سبقت نمیکرد. حالا که سبقت کرده باید شما هم رایزی همکاری کنیم. پس میبینیم جوابای ما درست است. بله. Cette installation est autorisée même si elle est temporaire. Oui, réponse A. Non, réponse B. آیا این قسم نشستن جواز داره حتی اگر برای یک وقت موقتی باشه؟ نه خیر. Depuis le dernier plein, j'ai effectué moins de 400 km. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je dois faire une révision dans 29 600 km. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستای سویچ بورد استک میبینین در طرف چپ 378.8 کیلومتر موتر گشته. سوال شده میگه از پر کردن تانکی گذشته ما تا بال کم از 400 کیلومتر گشته ایم. بله، چرا که اینجا 378 نوشته است. و این قسمت دستراس ببینید در اینجا 29600 نوشته است. میگه je dois faire une révision dans 29 600 کیلومتر. میگه من مجبور هستم که یک موتر یک بار باز بالای مستری چک کنم بعد از 29600 کیلومتر. بله. De préférence, je fais monter les enfants dans le véhicule du côté du trottoir. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا میگه ترجیح داده می شود که طفلا را به موتر بالا کنین از طرف پیاده رو، نه از طرف سرک. بله. Lorsque le régulateur est actif, je replie mes jambes sur de longs trajets. Oui, réponse A. Non, réponse B. زمانی که رگولاتور دیویتس میگه فعال باشه من میتونم که پای خود جمع کنم در یک مسیر طولانی. دوستا اگر شما رگولاتور ویتس یا لیمیتر ویتس هم فعال میکنین پس باید داشته باشین که پایتون را از پشت اکسلراتور و یا از پشت بریک هر چیزی که می باشد دور نمیکنین، به خاطر از این که امکان داره که کدام حادثه عاجل و یا کدام موقعیت کدام موتر یا کدام حیوان عاجل دادم رویتون به، پس شما زودتر زود عمل میکنین. پس اینجا گفته شده که آیا شما پایتون را جمع میکنین از پیش یا اکسلراتور یا پیش پیدل ها؟ نه. Les véhicules devant moi sont à l'arrêt. J'allume les feux de détresse. Oui, réponse A. Non, réponse B. موتر در پیشروی من میگه استاپ کرده و یا توقف کرده. ما چراغ‌های ددخش روشن میکنم و یا خیر. چراغ‌های ددخش چی را میگه؟ او 4 تا اشاره را میگه که ما شما یک وقت در افغانستان میگفتیم یک زمانی که روبروی میری روشن میکنی. نه خیر، او در حالت عاجل استفاده میشه. پس آیا میگه من امو را روشن میکنم و یا نه؟ بله. هر زمانی که در مقابلتان یک موتر یا رابندی و یا یک چیز ابستکل قرار میگیره شما میتونید که او را روشن کنید. La situation présente aucun risque, réponse A. Des risques, réponse B. Je serre à droite de ma voie. Oui, réponse C. Non, réponse D. امی حالت میگه با ما شما هیچ خطر مواجه نمیسازه و یا خطر مواجه میسازد. دوستا خوب صحیح متوجه شین ببینید که بایسکلران در طرف مقابل ما روان است و در داخل شهر باید کم از کم فاصله تان با بایسکلران 1 متر باشد ببخشین و بیرون شهر 1.5 متر. پس اینجا میبینین بسیار فاصله کم است. باید چی کنین؟ خب اول چی گفته شده؟ ای با ما یک خطر مواجه میسازه. در جز دوم گفته شده که جسر ادغاد دیمابوا ما طرف راست خود میرم چون که اینجا 1 متر مسافه جور نمیشه باید ما کدام طرف بگیرم؟ طرف راست بگیرم. Un pneu sous-gonflé peut entraîner une surconsommation de carburant, réponse A.
Une usure moins rapide, réponse B. Un risque d'éclatement, réponse C. یک تایر کم هوا امکان داره که چی شود؟ A. عنصر کنزومسیون دی کاربرون که زیاد تیل مصرف کنه. بیخی صحیح است که زیاد مصرف میکنه تیل. B. اون یوزه موا رپید که کم مثلا کمتر سرعت کنه و یا و غیره. نه خیر. C. اون ریسک دیکلاتمو امکان داره که تایر بکفه. بله. Avant d'alerter les secours, je vérifie si la victime est consciente. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Respire. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. قبل از نجات یک قربانی حادثه ما باید چی کنمک؟ باید ایره چک کنمک که او با هوش است و یا خیر. جز دوم گفته شده که غسپر آیا او تنفس میکنه و یا خیر. تنفس از او را چه قسم شما چک میکنین؟ زمانی که کسی زخمی میباشه و یا قربانی میشه شما میتونید گوش خود نزدیک بینی و یا دهن ازو کنین. زمانی که او تنفس میکنه شما مطمئن میشین که بله تنفس میکنه. پس A و C درست است. Le régulateur est activé. Je le garde, réponse A. Ou je l'éteins, réponse B. باز هم سوال رگولاتور ویتس است که میگه او فعال است. زمانی که در پیاج میرسین شما چی کنین؟ نگاه خواهد از اتوقوت میبرین. پس آیا او را نگه میدارین؟ جلگرد یا او جلتا. ما او را خاموش میکنم. پس هر زمانی که در پیاج میرسین او را خاموش میسازین. Les feux de brouillard avant sont placés. En 1, réponse A. En 2, réponse B. En 3, réponse C. گروپای غبار میگه قرار گرفته در کجا؟ در A1 B در 2 C در 3. پس اینجا شما سعی کنین 1 2 3 نوشته کرده گروپای غبار کدام است؟ 3. J'accélère. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'insère dans quelques secondes, réponse C. Immédiatement, réponse D. دوستا از یک سرک فرعی این شخص داخل سرک عمومی اتوقود شد. با وجودی که سرعتش 74 است کیلومتر بر ساعت. پس این میگه که دگام اکسیلتر بده و یا خیر. چون که در اتوقود سرعت نهایی کمترین سرعت چند تعیین شده؟ 80. پس با وجودی که 74 است باید یک اکسیلتر بده. پس جواب A درست است. بعداً گفته شده که je m'ensère dans quelques secondes ou immédiatement. پس دوستا ببینین اینجا در آینه ازی در دو آینهش چیزی در عقبش نیست. پس این باید چی کنه؟ همه ایمیدیتمو هیچ وقت داخل مسیر نمیدونن شوین یا اشاره رو روشن میکنین او لازمی است و در چند سکند باز شما میتونین داخل یک مسیر شوین. Pour sortir en sécurité depuis mon poste de conduite, je contrôle le rétroviseur extérieur gauche, réponse A. Droit, réponse B. L'angle mort gauche, réponse C. Droit, réponse D. به خاطر بیرون شدن از چوکی موترونیم ما کنترل میکنم میگه چراغ ها را نه آینه های بیرونی چپ و یا راسته. پس از موتر که شما میبرین خب چون شما اینجا خب موتر در دست راست است نه. پس آینه کدام آینه را باید چک کنی؟ آینه چپ چک کنی. l'angle mort à gauche et à droite. انگل موغ میگه کدامش چک کنیم؟ دوستا باید داشته باشین انگل موغ کجا را میگه؟ اینی عقب پمپر موتر پیش روی میبینین اینی قسمت انگل موغ میگه.
و یا می موتر که شخص نوشته ای پوز بیرونیش پوزی که طرف دست چپش هستک اینم انگلوموغ گوش میگه. امی قسم به طرف راستش که باشه او را هم انگلوموغ دغاق میگه. پس ای باید اردوی از را چک کنه بعدا از موتر تا شود. Le trafic est dense. Il est possible de garder activé le limiteur de vitesse, oui, réponse A. Non, réponse B. Le régulateur de vitesse, oui, réponse C. Non, réponse D. مزدحم ترافیک است. این امکان داره که میگم من لیمیتر ویتس خود فعال نگه دارم. دوستا مشکل نداره، ایره میتونیم که ما فعال نگه داشته باشیم، ولی رگولاتور دی ویتس ایره نمیتونیم که ما فعال نگه داریم، چرا که ای امو کدام نهایی صورت که ما شما میخواهیم به خاطر از را فعال میکنیم. پس میبینیم جوابای ما درست است و یا غلط. Ma conduite peut être perturbée si je discute avec mon passager, oui, réponse A. Non, réponse B. Avec quelqu'un au téléphone portable, oui, réponse C. Non, réponse D. شاید که میگه دریوری ما مختل شوه اگر امرای کدام مسافرم ما گپ بزنم و یا مثلا بله گپ بزنم و یا درباره چیز بحث کنم. بله. و یا این که avec quelqu'un au téléphone portable یا همراه کسی در تلفن گپ دیم. همچنان میگه مختل میشوه امو سیستم دریوری ما و یا امو توجهی که بالای دریوری دارم. La signalisation indique une réduction du nombre de voies. Par la droite, réponse A. Par la gauche, réponse B. Je suis bien placé, oui, réponse C. Non, réponse D. کدام اشاره که هستک این زرد شما میبینین موسمک بالایش است و در این قسمت چپ نیز است. این به ما شما ایره نشان میده که هر زمانی که یک سرک از بین میره و یعنی مطلبی که کم میشه. پس اینجا به ما شما امیره گفته میگه سینیالیزاسیون indique la réduction nombre de voies. این اشاره به ما شما نشان میدهد که راه کم میشود. با کدام طرف؟ از طرف راست کم میشود، از طرف چپ؟ از طرف راست کم میشود، چون که از طرف راست میبینین یک مسیر از بین میره. اینجا سوی بیان پلاسه آیا من جای درست قرار دارم؟ بیخی صحیح است. Le filtre à air propre du véhicule réduit la consommation de carburant, réponse A. Optimise l'efficacité de l'air conditionné, réponse B. Je dois le changer régulièrement, oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوالی است که میگه فیلتر هوای موتر یا فیلتر هوای موتر که پاک باشه چی تاثیر داره؟ A. réduire la consommation de carburant، مصرف تیل کم میکند. B. optimiser l'efficacité de air conditionné و یا مثلا تاثیر میکنه بالای هوای ایر کاندیشن. دوستا بالای مصرف تیل تاثیر داره. Je dois le changer régulièrement، باید من به او را به طریقه منظم تبدیل کنم. بله، منظم من باید فیلترهای موتر تبدیل شود. La distance de sécurité doit être d'au moins 1 seconde, réponse A. 2 secondes, réponse B. À 130 km/h, elle est d'environ 78 mètres, réponse C. 50 mètres, réponse D. فاصله امنیتی باید باشد کم از کم 1 سکند یا 2 سکند. دوستا همیشه در یاد داشته باشید فاصله امنیتی کم از کم 2 سکند می باشه. جزء دوم سوالی است که در 130 کیلومتر بر ساعت او باید تقریبا چقدر باشه؟ دوستا همیشه خانه دهن و صدن را برای استفاده محاسبه کردن از این به کار میبریم.
پس 13 رو میگیرین ضرب 6 میکنین. 13 ضرب 6 78 متر میده. سی رو میگیریم جواب میبینیم درست است یا خیر. Je peux immédiatement dépasser le véhicule de police. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا سوال شده میگه من متعجل یک میتونم که از موتر پلیس سبقت کنم؟ نه خیر. امکان داره کس از پیش روی دور بخوره، امکان داره بایسکل رانا برش مشکل جور شوه. Il est préférable de parcourir 2 km en ville à vélo plutôt qu'en voiture lorsque le trafic est fluide. Oui, réponse A. Non, réponse B. Est dense. Oui, réponse C. Non, réponse D. ترجیح داده می شود که در شهرها 2 کیلومتر بهتر است از موتر کرده که استفاده کنین. زمانی که ترافیک اگر کم باشه بله، اگر زیاد باشه هم بله. به این معنی است که اگر مزدحم زیاد می باشه، اگر بیروبار زیاد می باشه هم 2 کیلومتر با بایسکل برین خوب است. اگر مطلب ای بیروبار و غیر بیروبار در دو حالت 2 کیلومتر باید از بایسکل استفاده شود در شهرها. میبینیم که جواب ما چطور است. Lors d'un freinage d'urgence, l'ABS détecte une perte d'adhérence, réponse A, permet de garder le contrôle de la trajectoire, réponse B, bloque complètement les roues, réponse C. دوستا ABS یا گفته شده که چی فعالیت دارد؟ A. Détecter une perte d'adhérence. فقط میگه او به خاطر از این بکار برده می شود که استکاک وقتی که گم شود بکار میه؟ نه خیر. B. Permet de garder le contrôle des trajectoires. به ما شما اجازه می دهد که کنترل داشته باشیم در سرک. C. Bloquer complètement les roues. که مکملا تایرهای ما و شما را بلاک کنه. جواب B ما درست است. Il neige, j'allume les feux. De position seule, réponse A. De croisement, réponse B. De brouillard avant, réponse C. De brouillard arrière, réponse D. دوستا میگه برف شده. ما روشن میکنم گروپ های پوزیشن سل، گروپ های پوزیشنه. گروپ های پوزیشن گروپ های را میگه که خورترک در دو طرف بانت و یا دم عقب می باشد. نه خیر. B. د croisement گروپ های را میگه که ما شما گروپ دیم میگه میشه. بله، گروپ های دیم باید در برف روشن شود. د brouillard avant et brouillard arrière. گروپ های غبار پیش روی و گروپ های غبار پشت سر نیز روشن شود. La mortalité routière est plus importante en agglomération, réponse A. Hors agglomération, réponse B. مرگ های جاده‌ای البته بگوییم براتون یا مرگ هایی که در روی جاده صورت میگیرد زیادتر مهم است. A. آن اگلومراسیون در بین شهرها یا اوق اگلومراسیون یا بیرون از شهرها. مطلب است که در داخل شهر زیاد مرگ در روی سرک مرگ می شود یا بیرون از شهر. دوستا همیشه یاد داشته باشین مرگایی که بیرون از شهر می شود در هر 3 مرگ 2 مرگش از سرک هاست. پس اوق اگلومراسیون میگیریم به خاطر که سرعت زیاد می باشه، نفر که میزنه همونطور جای پاسپورت خارجی میتیش. En tant qu'automobiliste, vous devez être plus vigilant lorsque le tramway est arrêté, réponse A, circule, réponse B. در صورتی که یک موتردار باشین شما زیادتر توجه و یا زیادتر هوشیار باشید که تخموی یا تخم در کدام حالت باشه. اگر استاد باشه زیاد مثلا شما زیاد توجهتون زیاد باشه و یا که تخم در حالت حرکت باشه.
دوستا زمانی که خمس داده می شود هر کسی دا می شود آجلیک هر کس به طرف کار خود میره یا کسی به طرف خانه خود یا کسی به طرف رندیوی خود پس بیروبار زیاد می باشن این مزدحم می باشن پس در این حالت ما شما باید زیاد ویجیلانس باشه پس زمانی که تخم اغی کنه جواب A درست است Il n'y a que des passagers adultes. Je verrouille la sécurité enfant. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'installe les plus grands sur la place centrale. Réponse C. Sur les côtés. Réponse D. دوستا سوالی است تمام مسافرین هم جوان است Je verrouille la sécurité d'enfant آیا ما بلاک کنمک و یا مثلا محکم کنمک امو آپشن امنیتی اطفاله پس آپشن امنیتی اطفال خب اطفال است اینا خب همش کلان است رجدار و دیگهش خانم است که همه بس ایره نمیگیم Je n'installe la plus grande sur la place centrale sur le côté میگه ما امو کلانتر شده کجا میشونم در بین یا در ای بغل و بغل sur le côté چرا که اگر در بین بشینه آینه بین موتر ما شما دم رویش میگیره و نمیتونیم که پشت سر ببینیم À 80 km/h, je parcours environ en 1 seconde. 15 mètres, réponse A. 24 mètres, réponse B. 35 mètres, réponse C. سوال است دوستا در 80 کیلومتر بر ساعت در 1 ثانیه چند متر را طی میکنم 15 متر 24 متر 35 متر دوستا باز هم موضوع یکن و دهن است خانه دهن ازی چند است 8 8 ضرب 3 کو 24 میشه 24 متر در 1 ثانیه این موتر طی میکنه پس اینجا براتون داده شده Pour connaître le type d'huile moteur à utiliser, je consulte la notice du constructeur. Oui, réponse A. Non, réponse B. به خاطر فهمیدن نوع تیل از این موتر ما امو نوتس میگن و یا امو منوال و یا امو کتابچه موتر را میگه ما یک بار میخوانم بله Je vais tout droit à l'intersection. Le feu est vert. Je continue dans ma voie. Réponse A. Je m'arrête immédiatement. Réponse B. J'allume le clignotant droit. Réponse C. ما میخوایم روبرو بروم در تقاطع و یا در چهارراه بگوین گروپ و یا چراغ ترافیکی سبز است A. Je continue dans ma voie ما در راه خود میروم B. Je m'arrête immédiatement ما عاجل یک موتر را توقف میکنم C. J'allume le clignotant droit و یا من اشاره دور خوردن طرف راست روشن میکنم از این که من روبروی میروم خب من کانتینیو در راه خود رفته میروم دیگه Ce véhicule transporte des matières dangereuses. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le conducteur du camion peut me voir. Oui, réponse C. Non, réponse D. این موتر میگه مواد انفجاری و یا مواد خطرناک را همراه خود انتقال میده دوستا در عقب از این موتر میبینین علائم خطر وجود نداره هیچ چیز نیست هرگاه که اگر داخل موتر چیز مواد سوزنده و یا خطرناک باشه در عقب از او باز یک پلاک میگن و یا یک کوچک لوحه میزنن و در او امون نوع کودش میزنه همراه اشاره آتش پس در داخل از این کدام چیز خطرناک نیست این را نو میگیریم Le conducteur de camion peut m'avoir آیا دریور از این کمیون میتونه مرا ببینه دوستا هر زمانی که آینه از موتر قبلی بر شما معلوم شد چون این آینه در نوک ماوس ما میبینین این را شما میبینین پس دریور از این هم شما را میبینه پس Le conducteur de camion peut m'avoir بله مرا دیده میتوند
Je bénéficie de la priorité de passage. Réponse A. Je continue à la même allure. Réponse B. Je passe dans la voie de gauche. Réponse C. Je freine. Réponse D. دوستا یک قسم یک حالت آمده دیدین که شما به این قسمت رسیدین و این موتر هم میخواهد که در اینجا داخل شود. پس اینجا حق اولیت کی داره؟ حق اولیت ما داریم. پس je bénéficie la priorité des passages. B. Je continue à la même allure. من میگم سرعت که دارم در میبرم. نه خیر، کم باید سرعت کم کنیم. C. Je passe dans la voie de gauche. ما به طرف چپ باید برم. به چپ رفتن نمیتونیم چون موتران نزدیک است که امکان دارد حادثه صورت بگیره. D. Je freine. ما بریک میکنم. بله یکم تون خوب بریک میکنیم. Circuler au maximum de la vitesse autorisée en agglomération me fait gagner beaucoup de temps. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا سوال شده گفته که سرعت نهایی در داخل شارها در داخل ویل به ما زیاد وقت ما بچت میکنه و یا زیاد وقت ما برام سیف میکنه. نه خیر. Suite à une infraction, l'agent me retire mon dernier point. Mon permis est immédiatement retiré. Réponse A. Encore valable. Réponse B. در نتیجه تخلف کدام آژانت که سر مثلا از ما و شما پوینت ما رو میگیره و آخری پوینت ما مونده باشه چی میشه؟ mon permis est immédiatement retiré. encore valable. خب پوینت آخری ما را که گرفتک میگه آیا آلام دیگه کار میتم و جواز رانندگی ما یا نه. دوستا جواز رانندگی ما هنوز رام ولید استک ولی منتظر از این میباشین تا که یک کوغه رکمنده از پرفکتور به دست بیارین. هر وقتی که او آمد دیگه باز پرمی شما از بین میره. باز پس از سر دیگه باز کل پروسیجر را پیش میبرین. این معلوماتش است که میتونین که درباره‌اش باز بخونید. Je mets ma ceinture. Dès que je m'installe au poste de conduite, réponse A. Une fois mes réglages de siège, volant et rétroviseur effectués, réponse B. Une ceinture bien positionnée doit être détendue. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده که من کمربند خود را میگذارم. dès que je m'installe au poste de conduite. یعنی که من در موتر ششتم باید کمربند پرتم؟ نه خیر. B. Une fois mes réglages de siège, volant et rétroviseur effectués. بعد از اینکه من سیج یعنی در سیت نشستم، ولان حالت را میگه که شما اجست میسازین چوکیتون را، مثلا زانویتون در جای بند نشه، پایتون درست شوه، این را ولان میگن. بعدا rétroviseur یعنی آینه های بیرونیتون را چک میکنین، درست میسازین. بعدا باز کمربند میندازین. باز جواب بی درست است. Une ceinture bien positionnée doit être détendue. کمربند بهتر پوزیشن گرفتگی میگه او است که بسیار راحت باشه. نه خیر. مثلا امکان داره که تو تنها در کمرت پرتی میگه من راحت هستم. این امکان نداره. Le feu tricolore est en panne. Pour tourner à gauche, j'avance lentement. Réponse A. Ou je m'arrête immédiatement. Réponse B. دوستا چراغ ترافیکی خراب شده به خاطر دو خوردن به طرف چپ. ما آهسته میروم. B. Je m'arrête immédiatement. یا جلیک توقف میکنم. آهسته میروم. دوستا سوال تکراری از سریس گذشته است. La vitesse va être limitée à 50 km/h, réponse A. 70 km/h, réponse B. Je m'arrête au feu. Oui, réponse C. Non, réponse D.
دوستا اینجا میبینین که سرعت 70 کیلومتر بر ساعت تعیین شده. پس لیمیت ما شما باید چند باشه؟ 50 و یا 70. جمعه توفو آیا ما در اینجا اگر چراغ باشه توقف کنم و یا خیر؟ چون یکی خو اینجا چراغ نمی باشه. و دوم دیگه زمانی که شما داخل سرک عمومی میشین صرف فقط پایتان را در مقابل بریک میمونین، به خاطر که این مثلث در چپر میبینین معنای یلده داره، یعنی این به این معناست که شما پورا توقف نمیگیرین، فقط آماده بریک میباشین. پس این را هم نو میگیریم. Le stationnement derrière le véhicule gris à droite est interdit, réponse A, autorisé, réponse B. دوستا سوال آخرینی است که پارکینگ در عقب موتر خاکستری دستراس انتقدیس و یا اتوریزیس. پس دوستا خودتان فکر کنین که آیا همین جای پارکینگ است؟ نه خیر. پس این ما چی میگیریم؟ انتقدی. ببینیم که جواب ما چی میگه. جواب ما درست است. دوستایی بوده که آخر سریس ویدیوی سومی ما شما. از دوستان ما خواهشمند هستیم کسایی که میخواید که همراه ما باشد چینل ما رو سابسکرایب کنید و اگر کدام غلطی کدام جای از ما شده لطفاً در کامنت به ما بگویید تا که ما از شما یگان چیز یاد بگیریم. نگاه بالله مهربان می سپارمتانه. خدا حافظ تا ویدیوی بعدی.